سلام عزیزان دل، امیدوارم حالتون خوب باشه. امروز تو این هوای بارونی رفتم بازار بزرگ تهران، یه چرخی زدم و غرق حال و هوای شب عید شدم. بوی عید، صدای موسیقی زنده، شور و شوق مردم، نم بارون روی سنگ فرشا و دیگه نگم براتون. یه حرفی نمیزنم، خودتون ببینین و لذت ببرین. خانم پالتو طبقه بالا خانم براش بس خانه برای بیشتر برای یلا بابا یلا بابا یلا بابا یلا بابا یلا بابا هرچی بازار هرچی بازار هرچی بازار بابا میزنم تو کارت ها اینجا بود آردمونو زرش 50 خوشبال حمید
فقط 140 تومن بفرم. هیچ بنده ورزشی 50 تومن. بریم میزوتی محافظوتی بکنم. کارهای تو بسونه هر روز یه بفرد خانم نبری وقتی ها برو داخل مورد بفرد چند برو شکنا هر روز یه بفرد خانمهای با تنجیه بفرد از 16 هم امروز چندمه؟
بیا تیشرت خراب شلوار کاراج نخبن مهارجه بیا تیشرت کاراجه شلوار کاراجه بیا نهار داغ و تازه جوجه کباب کوبیده بعد چی شما خیلی حرف بدم چهار تا پنجا بفرم آنا 4 تا 5 تا برچه نخفن ببین بفرمایید خانم آقایون بفرمایید بی تفاوت رد نشید قهوه ترک قهوه اسپرسو قهوه فرانسه بفرمایید صندلی جدید بیار رستوران نام بفرمایید خانم آقا بفرمایید غذا حاضره بفرمایید
سری برای خان یه دام میشه امنیت امین همه اینجا خانم خانم هر دو فروشی یک داخل خانم هر دو فروشی یک داخل خانم بیایید داخل قیمت ها رو ببینید. خانم بفرمایید داخل مغازه هر کجایی؟ کتونی راه یک کیلو هرچی بخری عراض شده بیالا بیالا بیاد ترکیب قیمت زمنا مسئولیت دار دیگه مسئولیت چون فقط 198 شما شاید به قیمت نمونده 198 شما بگیر از من بگیر از من بزر از اینم بگیر اینجا همه چی 198 سری بیایی کمان کارایی داریم که چرا چوبی تو نبادی همین کارا رو حالا من گفت بری فکر کنم
راست میگم اون گوشه نخش زیاده از اون گوشه میتونیم براش یه دونه نخ ببریم. بازار بزرگ پیدا شده. زرش که اینا خانم برسیم علی آقا قربانی علی آقا قربانی
ببین کلا جدا میشه نگاه خود استمون ببین یه چیزش خوب الان میکوبم زمین نگاه کن نه اصلا نخند باره باز میشه باره میبنده آی به اشیاء به نظر دور نیست ست تا بسته. اگر دوست دارید با مکانهای دنج و دیدنی تهران بیشتر آشنا بشین حتما کانال رد پای تهران رو دنبال کنید و زنگوله رو بزنید تا ویدیوی بعدی رو از دست ندید. ممنون که همراه هم بودید. تا ویدیوی بعدی.